شهروندان ساکن ایران چه می‌خواهند؟ آیا فقط به دنبال سرنگونی جمهوری اسلامی هستند یا برای فردای ایران برنامه دارند؟ این موضوع این قسمت از برنامه وضعیت قرمز است. مهمان این قسمت یک شهروند ساکن ایران است که خودش را به شما یاغی معرفی می‌کند. روزی نه چندان دور خواهم گفت اینجا آبادان است. یاغی، برای فردای سرنگونی جمهوری اسلامی چه برنامه‌ای داری به عنوان یک شهروند ساکن ایران؟ مثل انقلابیون 57 فقط به دنبال این هستی که بخوای انقلابی رو رقم بزنی و یا انقلابی مثلا در ایران رقم بخوری، یا اینکه نه دنبال هدف هستید مردم برنامه دارن و خیلی جلوتر از انقلابیون سال 57 هستند؟ خب قبل از اینکه ازت اجازه میخوام قبل از اینکه بگم چه هدفی داریم واسه آینده، من میخوام بگم که من چطور شد که به اینجا رسیدم. من کمتر از 2 سالم بود که بابام به عنوان یه رزمنده و یه انقلابی حادثه دید و تو کما رفت، بیناییشو از دست داد و من در سن کمتر از 4 سالگی شدم چشم بابام، همراهش بودم همیشه. در محیطی بزرگ شدم، یعنی میخوام از دیدگاه من ببینید که تو چه محیطی بزرگ، یعنی تو چه محیطی آموختم که پله پله اومدم جلو بفهمم زندگی چیه. و در این تناقض‌هایی که جمهوری اسلامی مخصوصا واسه نسل ماها که توش زندگی کردیم، من چطور تو این تناقض‌ها رو گذروندم تا رسیدم به امروزی که اینجا هستم. من با پدرم، چون به خاطر اون سمتی که داشت و محیط کاری که بعد از اون حادثه، یک مغازه‌ای بود جلوی یک مسجد خیلی بزرگ در یک کلانشهر و من اونجا حضور داشتم. از اون موقع میگفتن هیئت امنا و پایگاه مقاومت بگیر تا فرماندار و شهردار و همینجوری سلسله مراتب برو بالا مجلس شورای اسلامی، شورای شهر، اینا نبود. با تک تک این افراد به خاطر پدرم و موقعیت مکانی که بود، من در بین این آدما بزرگ شدم و با این تناقض‌های بین گفتار و رفتاری که بود، خیلی سخت واسه بچه کوچیک تو اون محیط. بچه‌ای که من اولین باری که تجربه‌ام یادم اسلحه خونه داشتن اون موقع مساجد، مثلا مسجدهای بزرگ که جمع شده بودن دوره هم و تو ماه میگفتن امامو میبینیم و میگفتن هر کی نمیبینه مثلا حرومزاده است. بچه من معنای حرفو نمیفهمم، من فکر میکردم یا مثلا میگم حرومزاده، من مثلا سر راهی ام. خب همه میدیدم جز من نمیتونستم بگم من نمیبینم. میخوام بگم این دردا مثلا همراه آدم چطور میشه که تو این تناقض آدم خودشو بکشه بیرون، بفهمی که چی به چی است تو اون سن سال و چه رنجایی کشیدم، چه مثلا گریه‌های مثلا فکر میگم پدر مادرم اینجوری، تا که بعد به معنیش فهمیدم یه اینا همه خیلی همه هیچکی نمیدید، همه دروغگوان. تا مسجد اون محله که با بلندگو تبلیغ میکردن دین رو و اون کسایی که مبلغ دین بودن، اون کسایی که خیلی که مدعی بودن، حرفشون با عملشون کاملا در تناقض. یعنی محمد جان، من یک کتاب 10 تا کتاب 1000 صفحه‌ای بنویسم راجع به شخصیت‌های مختلف و این تناقض‌های رفتاریشون که من می‌دیدم و همیشه هم تو اون محیط بودم، همیشه هم بودم بینشون. بابام یه جورایی مثلا به عنوان رئیس سپید فلان، از مشکلات زناشویی بگیر دعوای زن و شوهری که می‌خواست خونه بسازه تا بچه‌هایی که رفتن. من دهه 60 ام خب، ولی دقیقاً متاسفانه یا خوشبختانه من از شاید بگم 3 سالگیم همه چیم یادم، صحنه به صحنه، جز به جز بچه‌هایی که رفتن. یا یه سوال مثلا به وجود اومد، گفتی دهه 60 هستی، در حالی که مثلا این دیدن ماه در آسمون و اینا خب مال قبل از 57. همین میخوام به الان دقیقاً همینم بهت بگم. اسلحه خونه‌ای که داشتن می اومدن بیرون دقیقاً یادم شب 22 بهمن بود. خب این جوجه بسیجایی جمع شده بودن، میدونی نمیدونم محلات شما چه محله، ما خیلی محله بزرگی و اینا. خب مغازه‌مون دی مسجد خیلی بزرگی که دقیقاً مغازه‌مون رو بروش اینا جمع شدن. خب من به عنوان بچه همیشه اونجا و از اون محدودم نمیتونستم خارج شم، به خاطر اینکه باید پیش بابام میموندم به خاطر مشتری و پشتری. و مثلا گاهن رفیقا می اومدن پیششون بودم با باج تلفن و اینا بود که این جوونایی که اینجا بودن میدیدن و
میگفتن و میرفتن. خب درد دیگه واسه بچه. ما هنوزم انسانایی داریم که رو همون عقایدشون هستن. هنوزم من 57 هایی میشناسم که این ابزار دین اینقدر قفل زده به مغزشون، یعنی به اشتباه خودشون اینقدر توانایی ندارن که خودشون رو اصلاح کنن یا به زبون بیارن اشتباه. با این دردها من یکی از بچه‌ای که رفت، من پدرم همزمان که با ماها رو بزرگ میکرد 4 نفر در مقاطع مختلف این بچه ها آمدن. 2 تا داداش بودن که یکیشون رفته بود جبهه دوقلو بودن، دقیقا یادمه. داداش دومی 3 ماه با ما زندگی میکرد، خونه بزرگی داشتیم که اون داداش میره، این بعد از چند ماه میره دنبال اون، به هر دوتا شهید میشن و میان. یکی از فامیلامون یادمه که موتورگازی رکس بود با پژویت، این رکس داشت داییم پژو داشت، اومد موقع رفتن روز آخری با موتور با هم رفتیم دور زدیم، تکاور ارتش بود و رفت. 10 روز بعد گفتن که اینا رو اسیر شدن و 17-18 روز بعد جنازه کاملا سوختش آوردن جوون رعنا فلان. ما نسلی هستیم که من یکی هیچ وقت به ما ارزشمند بودن زندگی رو یاد ندادن. نسلی بودم یا من نوعی همش میدم واسه مرگ نه ارزش قائلن، چه تو صحبتاشون چه می آوردم مثلا جنازه رو با من به عنوان یه بچه. خب خیلی سخت محمد، نه تو مغز آدم میمونه، با خود تجزیه تحلیل میکنی. با میکردن خب یکی که میمیره خون میره ازش فلان، خب صورتش کشیده مثلا میگن شهید لبخند داره میزنه فلان طور امان طور، یا آزار اذیتایی که این مراحل طی شد تا این تناقضا رو کم کم از سر گذروندم. اون قفلی رو که گذاشتم، چون خیلی پرسشگر بودم، زیاد سوال همش می‌خواستم همه چیزو بدونم و تو به بعضی از سوالام تند مثلا جواب داد، فهمیدم خودم رو واسه جمع کنم. این محدوده رو سخت شکستم. محدوده‌ای که تعیین میکنن. مثال من میپرسیدم، یادم اولین باری که تو نوجوانی منو گرفتم بالا، خب بابام آدم کمی نبود، خیلی هم میشناختم، 14-15 سالم بود. یکم صحبت سریعتر، اگر یه مقداری سریعتر بیای سراغ پاسخ اصلی برنامه که تو همون ریل صحبت‌های برنامه باشیم که بتونم سوالامو ازت بپرسم، ممنون میشم. قصت خیلی جذابه، خیلی نمیخوام حرف تو کات بزنم. قاعدتاً قصه زندگی هر آدمی زیباست، شنیدنی است، اما به این دلیل که تایم برنامه خیلی محدوده، اگر که بیای سر پاسخ. آره، کسایی که میخوان برن رای بدن، کسایی که هنوز به اونجا نرسیدن، این واقعا کسی که نه نگاه نفهمیده کن دیگه یاقی، نیازم میرسی الان نیست. به رأی میرسیم. اول این سوالو به من پاسخ بده که مثل انقلابیون 57 که ندانسته دنبال خمینی افتادن و بعد اومدن گفتن آقا اشتباه کردیم، غلط کردیم، نمیدونستیم و فقط میخواستیم یه انقلابی رقم بخوره و به این فلاکتی که امروز ما هستیم رسوندنمون. الان تو به عنوان یک شهروند ساکن ایران همون گونه داری رفتار میکنی، فقط میخوای جمهوری اسلامی نباشد، یا اینکه نه خودت برنامه داری و تصور میکنی که مابقی ایرانیان هم آگاه هستن و میدونن چی میخواند؟ این آگاه سازی خب یه پروسه است که داره طی. من به اندازه خودم تا کار انجام دادم و دارم میدم و توونش هم دادم و دارم میدم. اول اینکه به نظر من درسته ما خیلی هزینه دادیم محمد جان. من پیارسالی که نشست جورتان شده بود توییت هم هست، صحبت این ناآگاهی خیلی از ماها باعث شد که اون نشست پیش بیاد تا ما بشناسیم که اگر اون نشست پیش نمیاد، مثال دارم میگم، خب هم خورده میگرفتن چرا شاهزاده این کارو نکرد. یا من اصلا خانواده پهلوی رو نمیشناختم، به اسم طاغوت میشناختم، به عنوان یه نوجوان گرفتم 7-8 سالگی تازه از دروغ اینا شناختم چجوریه. من اول اولویت من ایرانه. خب واسه این که تاوان سختی هم دادن تا بفهمم معنای وطن چیه، چون به ما یاد ندادن، به ما این چیزا رو یاد ندادن. من از ایران دوستی مطالعه کردم، پیش رفتم، تحقیق کردم و رسیدم به اینجایی که الان هستم و طرفدار هستم. چون از اونجایی که پایه‌مو صفر کردم به اندازه خودم، اینقدر محکم رو حرف خودم هستم، پیرو شاهزاده رضا پهلوی هستم و جایی هم که فکر کنم مثلا بر ضرر ایران ایشون دارن تصمیم میگیرن، من نظرمو میگم، چشم و گوش بسته نیستم. نه، به این چیز و به بچهای نسل جدیدم این توصیه رو دارم که اولین چیز آگاهی باعث این میشه که هیچکی نتونه واسه شعور خودمون ارزش قائل باشیم. اینقدر
خودمون رو آگاه کنیم که کسی نتونه بیاد فریب بده. نسل ماها رو که نمی اومدن بگن همه دروغه. من دیدم، شنیدم با چشم خودم، گوش خودم که نمی اومدن مثلا 5 تا راست میگفتن توش یه دونه دروغ میگفتن، که به امروز رسیدیم از 10 تا 12 تا رو وقیحانه دروغ میگن. اول خودمون رو درست کنیم بعد به اونجا برسیم. واسه من خیلی سخته. من خیلی از بهترین از دوستامو از دست دادم یا رفتن از این مملکت. من موقعیت زندگی اینجوری بود که خیلی خوب و خوشگل میتونستم زندگی کنم، میتونم، ولی خب خودم این راه رو انتخاب کردم. هیچ منتی هم سر کسی نیست و خوشحالم، سرم بالاست. سرم خب بالاست و یاقی، من برنامه دارم. ببخشید صحبت رو قطع میکنم. من خیلی خوشحالم از اینکه دارم باهات مصاحبه میکنم و یکی از لذت‌ها و افتخارهای من اینه که شماها بچه‌هایی که ساکن ایران هستید به من اطمینان میکنید، وارد برنامه من میشید، اجازه میدید باهاتون صحبت کنم، اجازه میدید با تمام خطراتی که میتونه مصاحبه کردن برای شما به همراه داشته باشه میایید داخل برنامه من. اما به این خاطر که مجبورم اون فضای برنامه رو حفظ بکنم که روی مسیر بریم، وگرنه خیلی خوش سخن هستی، خیلی شیرین صحبت میکنی. زندگی و روایت های هر شخص بدون تردید جذاب و شنیدنیه. چرا؟ چون که تجربه های اون شخص. اما یکم تندتر سوالامو میپرسم که بتونم از تایم برنامه درست استفاده بکنم. الان آقا گفتی که تفکرات ملیگرایی است دیگه. بله. اوکی، یه تعریفی به عنوان یک شهروند، یک تعریفی از ملیگرایی بگو. قبل از که تعریفی تو بگی اینم بگو که لطفاً که آگاه هستی نسبت به خطراتی که مصاحبه کردن با من میتونه واسط داشته باشه و با آگاهی اومدی داری مصاحبه میکنی. و قبل از اینکه پاسخ بخواد بده یاقی، لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال مدیا خودتون برنامه رو به اشتراک بگذارید. بچه‌هایی که بیرون از ایران هستن این پایین سوپر چت و تانکس رو میتونن بزنن و از مجله تصویری سینما رکس میتونن حمایت بکنن. غریبی نکن هموطن، لایک کن، کامنت بذار. همه ما هموطن هستیم، احساس غریبی نکن. مجله تصویری سینما رکس صدای تک تک شماست. بگو یاقی، میشنوم. چون عرف برنامه‌ته، آره من خودم خواستم هیچ تعارفی با گفتن این حرف واقعا از خودم خجالت میکشم. من خواهرم فاطمه سپهری، لیلا مهدوی، مادر پژمان، هزار نفر دیگه هستن که از من حالا یک مصاحبه من آره خودم خواستم و مسئولیتش هم پای خودمه. و ملیگرایی این که بفهمیم واسه جایی که داریم زندگی، چون هر کسی که خوب مثال توی خانواده خوب خانواده خودش رو بخواد نمیدونیم بد خانواده کسی داره. ملیگرایی بفهمیم واسه این خاک چی گذشته، واسه خودمون، واسه گذشتمون، واسه تاریخمون، واسه مردممون، واسه هم محلیامون، هم زبونامون، واسه ارزش قائل بشیم. ملیگرایی یعنی اینکه زمانی که صحبت از این میشه جزایر سگانه هم میکنن قلبت بخواد بیاد تو دهنت. ملیگرایی یعنی اینکه مجید رضا رهنورد که سربدار داره میشه، بین اون همه کفتار سربلند شیرمرد سربدار میشه و جاویدان میشه. ملیگرایی نیکا. من از این بچه‌ها خیلی چیزا یاد گرفتیم. من قبل از اینجا، من 24 شهریور 401، چون به خاطر حوادثی که وقت نیست نمیتونم بگم، خیلی جریانات مثلا پیش اومد، من هر چی می نوشتم پاره میکردم. چندین سال بود نمیتونستم نگه نمیداشتم. حالا هم تاثیر گذاشته بودن، هم وقتی نوشتات و خوندات و 14 شعری دست نوشته داری، یک آدمی که 2000 حالیش نیست و به تمسخر واسه یه نوجوان میخونیم، یه چیزی اون تخریب مون تو مغزم تا حالا بماند بعدش. اوکی، خب نگاه کن یاقی، دمت گرم از اینکه ادبیاتی هم هستی، مینویسی و اینها، دمت گرم. بعد یه نکته هم بگم. اغلب اوقات وقتی که شهروندان مهمان مجله تصویری سینما رکس هستند، بعد برخی از دوستان، برخی از هموطنان، برخی دیگر از شهروندان میان، نمیدونم تصحیح میکنن یا میگن تعریفش از نمیدونم ملیگرایی اشتباه بود، تعریف فلان بود، تعریف کم بود، زیاد بود. عزیز من، شهروند تعریف خودش رو داره میده، تعریف آکادمیک نمیده. من استاد دانشگاه یا تحلیلگر سیاسی نیوردم، من تک تک شماها رو آوردم. و جذابیت این برنامه هایی که با خودتون گفتگو میکنم اینه که هر کس تعریف خودش رو
از ملی گرایی بر اساس جهان بینیش میگه، در نتیجه اینجوری خورده نگیرید، گیر ندید. آقا بیام یه سوال دیگه ازت بپرسم بعد برم سراغ سیرک انتخابات. در مورد بحث نمیدونم اوایل صحبت داشت یک روایت و یک خاطره میگفتی، این سوال داخل ذهنم به وجود اومد که ازت بپرسم، باهات مطرح کنم نظر در مورد ریزش هایی که شاهزاده رضا پهلوی میگه چی، آیا اصلا شدنی است یا نه؟ به عنوان کسی که در ایران داری زندگی میکنه آیا شاهد این ریزش ها هستی یا نه؟ بله دقیقاً. چه من میگم تو بدنه اینا بزرگ شدم محمد جان. من اینقدر جلو چش اینا بودم دیگه، حکم گونیسی زمینی رو داشتم، به چششون ولی توشون بودم، دیدم چطوره. من سال 88 بعد از این جنگ شده بود، بچه‌ها خب میشستن صحبت می‌کردن مثلا چرا امریکا فلان کارو نمی‌کنه، چرا اروپا فلان کارو نمی‌کنه. گفتم بابا ما به عقل ناقص خودم در اون زمان میگفتم که توی به عنوان خارجی نگاه می‌کنی میگی بابا سردم داره، مثلا این مملکت یک چنین انسانایی هستن، ببین دیگه اون ملتش چی است که اینا هستن. گفتم ما واس بلنشیم، ما واس فریاد بزنیم که اینا از اینا غاصبانه. من این حرفو دارم میزنم بهش کاملا عقیده دارم. چندین سال به اینجا رسیدم که اینا واسه نابودی ایران اومدن. چیزهایی که دیدم، چیزهایی که زندگی کردم، دردهایی که کشیدم، من هیچ وقت واسه درد خودم محمد جان این هیچ میگم من شخصیت وجودیم همین، واسه درد اوکی، خودم، خب واسه مشکل. یاقی عزیز دمت گرم از اینکه انقدر شیرین و انقدر درد دل پری داری، چه این پر بودن دلتو کامل حس میکنم. بعد از برنامه حتما با هم دیگه میشینیم ساعتها گفتگو میکنیم، حرف میزنیم. الان به این خاطر که تایم برنامه رو باید نگه دارم که مبادا حوصله دیگران سر بره یا اینکه از ریل اصلی مصاحبه و پرسش ها دور بشم، عذرخواهی ازت میکنم. حتی عذرخواهی هم که نباید ازت کنم، دارم برنامه سازی میکنم، اون روال رو باید، استانداردها رو باید نگه دارم. عذرخواهی هم نداره، عذرخواهی ازت نمیکنم، پسش میگیرم عذرخواهیمو. یه تعارف مضحک و خیلی بیجایی بود. آقا بیام سراغ سیرک انتخابات. نظرت در مورد سیرک انتخابات چیه؟ آیا در جامعه جمهوری اسلامی تونسته اون شور و هیجانی رو که میخواد را بندازه و تصور میکنی که مردم شرکت خواهند کرد یا خیر، یا اینکه مثلا مردم ترجیح میدن در انتخاباتی شرکت بکنن که یک حکومت ملی و ملیگرا جایگزین حکومت جمهوری اسلامی بخواد بشه، یعنی یک رفراندوم یا بعد از سرنگونی اون اتفاقات و رأیگیریایی که میشه، یعنی مردم رأیشون رو گذاشتن واسه اون موقع یا نه الان هم شرکت خواهند کرد؟ ما دیگه میگیم مردم میشه اکثریت مردم، میتونم بگم نه، دلایل مختلف داره دستبندی‌های مختلف داره، ولی اکثریت مردم چه از لحاظ معیشتی باشه، چه به کسایی که دغدغه‌شون ایران و چندین سال دارن فریاد میزنن، نه اکثریت مردم نه. اکثریت مردم توی انتخاب اصلا مشکلی حل نفهمیدم نمی‌کنه به اکثریت اینجا، مردم نه چی؟ نه در انتخابات شرکت نمی‌کنن. انتخابات این که یه سیرکه، یه سیرکه. شما زمانی که کل خدمات و کارهایی که جمهوری اسلامی کرد روی تخته بنویس، بعد اسم این نفراتی که میذارن بنویس، سوراخ کن، بذار رو همون، میشه همون سیاهی، میشه همون تاریکی، چه آورده‌ای داره. دیگه همه چیزو امتحان کردیم دیگه. اینجا من فقط یک چیز میخوام بگم به کسایی که میخوام برن رای بدن و این چیزا، نیاز نیست اصلا توضیح بدید این چیزا. دو کلام، فقط دو کلامو تکرار کنید، به خدا هیچ کی دیگه ازتون نمیپرسه، نمیگه بهتون نوید رای نه، فقط بعبع کنید دیگه، نه توجیه نکنید، فقط بعبع کنید دیگه. هیچ کی نمیاد سمت، برید رایتون رو بدید، برید هر کاری میخواید بکنید. ولی این رو بدونید انسان، این از ما گرفتن، به ما یاد ندادن. من تو روزگاری رشد کردم که محمد جان، نفهمیدن و نفهم بودن منفعت داره. تو زمونه‌ای هستیم که دروغ گفتن و وقاحت، زیرابزنی رتبه میاره. تو دور زمونه‌ای هستیم که میبینیم هر چقدر تمام معنای واژگان عوض شده. اون زمان یکی مثلا کلاهبرداری میگم بد با، الان شده زرنگی. میگم همه چیز عوض شده. تنها چیزی که اولین چیزی که واسه ما داشته باشیم اینه که هیچ کس مثل خودمون نمیتونه خودمون رو قضاوت کنه، که این از ما گرفتن. هر کسی میاد بیرون یه ماسکی بر صورت داره و اینجوری هم شده که دیگه ماسک جلو صورت همه، جلو واسه همه ماسک نمیزنن، فقط به اون کسی که نیاز داره جلوی اون یک ماسک چاپلوسی داره. و میگم تمام ارزش‌ها رو از بین بردن واسه به خودمون بیایم. شب که من نوعی رو دارم میگم، من میدونم من شاید محمد گول بزنم، قشنگ قوی ترین قاضی دنیا رو فریب بدم، ولی خودمو نمیتونم فریب بدم. به
همیشه به بچه هامون هم میگم من یه دختر دارم، به اون میگم به خواهرزاده برادر به بچه‌ای که هستم حالا میگم اطلاعات زندگی تو یاقی لطفا نگو که فرزند چی داری و چند تا داری یا اینا، اطلاعات زندگی تو نگو. به مدت 3 دقیقه 4 دقیقه هر چی دوست داری بگو تا برنامه رو جمعش بکنم. بذار من دست پا شکسته میدونم شاعری ببخشید از نگفت میخوام به چی رو بگم، از همین آخرا بگیم به چی میخوان رأی بدن. به آبان ماه خون ماه جنایت، جواب گل گلوله با شقاوت، جوانها نخبه ها در بند کشتن، برای دارها دنبال گردن. به چی میخوان رأی بدن؟ یادمون هست زمانی که اون سلیمانی زدن، پس از نابودی سردار ابتر، همان کودک کش قهار رهبر رجس خواندن، کرک و پشم ریزن به موشک انتقام از غرب. ولی این بار هم ملت فدا شد، درون آسمان جانها به پروازی که با موشک نشاندند، زدند و طبق عادت خودعه کرد. به چی میخوایم رأی بدیم؟ به ویروسی که با فتوای رهبر چه جانها و جوانها کرد پرپر. به ونگ کودک نوزاد در سطل باید تن دادن مادر پی فقر. صدای مادر محسن هنوز تو گوشمه. خب محمد جان، من تا سال 96 هم تونستم خودم رو هندل کنم بیام جلو، هم کارام انجام بدم، ولی از لحاظ روانی به یه جایی میرسی که دیگه بعد از اون ضرباتی که میخوری، خب با اینکه من میدونم الان چون از لحاظ روانی خب صدمه میبینم، یه غذا میخواستم بخورم تو خلوت خودم به گرفتاری خودم میخواستم فکر کنم، خجالت میکشیدم از خودم، گرفتاری ملت یادم میاد. یه ذره کلامون رو قضیه کنیم. به چی میخوایم رای بدیم؟ به پویاها و نیکاهای پرپر، تناب دار محسنهای دیگر. به چی میخوایم رای بدیم؟ من قربون اشکت بشم، نمیپرسم ازت که شعر مال کیه، اصلا نمیخوام توضیح بدی، به این خاطر که حالا یه شعری هست که شنیدیش حالا و داری بیانش میکنه. از این جهت میگم که مبادا شناسایی بشه شاعرش، یعنی میگم یه شعریه که یه حالا داخل سوشال مدیا خونده یا هر چی بود و اینها. به هر حال من وظیفم اینه که اون قسمت هایی که میشه شهروندان خب امنیتشون در خطر بره اونجا استاپ کنم، اونجا نگه دارم. و یاغی آگاه بر این هست که مصاحبه کردن با من میتونه واسش خطر آفرین باشه و امکانات این رو هم نداشتم، به این خاطر که سیستم استودیو رو هنوز عوض نکردم، امکانات این رو نداشتم که صدای یاغی رو بخوام عوض کنم. خودش هم گفت مشکلی ندارم یاغی، 1 دقیقه وجدانان سر 1 دقیقه تموم بکن. خب 1 دقیقه هر چی که دوست داری بگو. این بعضی جا این تعارف‌ها میتونه دلگرمی باشه، دمت گرم، میدونم میخوای رک و سری و این چیزا باشه، ولی ممنونم ازت تیری. من خیلی وقت من به اندازه خودم کار کردم، هیچ وقتم نخواستم بیام تو، ولی خب راستش رو بخوای چند ماه پیشم بهتون گفتم سری برنامه‌های خواستم یه تماسی داشته باشیم، حرفمو به گوش هموطنان برسونم، از تریبونت استفاده کنم، بگم که دوستان رفیقا همه، من که میدونم اکثر ملت ما آگاه میشن، آگاه هستن و من هر چیزی دارم از این مردم آموختم. من چون تو این حکومت جز ریا و دروغ و جنایت و بدبختی و فقر ندیدم. من سال 85 یه حساب کتاب سرانگشتی کردم، ملت دکمه های لباس های ما باید از خرد و کلام باز از طلا می بود اگر این غاصبای ایران واسه نابودی ایران به ما حاکم نمی شدن. و تنها کسی که میتونه به ما کمک کنه خودمونیم. من قبول دارم دولت‌های راستگرا بیان، حکومت‌های راستگرا بیان، خوبه، چون هر کسی که میهم پرسته، هیچ میهم پرستی نمیتونه به این فکر کنه که بره تو کشور دیگه حکومت عوض کنه، ولی این کمک رو میتونن به ما بکنن که دیگه پشتیبان اینا نباشن. و اینا ضعیف‌تر از این هستن، خیلی ترسوتر از اینن. اینا زمانی که یک دختر بچه رو دور کردن، مثل شغال تنها میگیرن میزنن بلا میارن سرش، ولی 4 نفر اونجا باشه بی وجود تر از این. من عذر میخوام زیاده گویی کردم، ممنون. دمت گرم یاغی. الان تمام پیغام و صحبتاتو که رسوندی، یعنی حرفایی که می‌خواستی بزنی رو زدی؟ آره، دست در نکنه. دمت گرم، دست خودت درد نکنه. باز هم بیا مهمان مجله تصویری سینما رکس باش. هر کدوم از شما که دوست داشته باشید میتونید بیاد مهمان مجله تصویری سینما رکس باشید. یه چیز دیگه میخواد بگه، بگو یاغی. آره، فقط اینو میخوام بگم
تمام این بلایی که سرم آمده به غافل بودن از تاریخ هیهات، به غافل بودن از تاریخ هیهات، به قفل جهل و زنجیر خرافات، به سردم داری، به کاسبکاری ملای بدزاد، ستایش شد تجاوزگر به این خاک. بچه دوستان رفیقان نمیگم حالا بریم، ولی هر کسی اینایی که اومدن کارنامه دارن نگاه بکنیم. همین چند سال گذشته چیکار کردن دیگه بهمون بر میخوره که بخوایم یک لحظه فکر کنیم اگر زینف نباشیم، اگر چی بگم از هیچ کدوم از این حمایت نمیکنم. معذرت میخوام. دمت گرم مشتی هستی، دمت گرم آقا. هر کدوم از شما که خواستید میتونید بیاد مهمان مجله تصویری سینما رکس باشید. سینما رکس صدای مستقل شماست. لایک کن، کامنت بذار، در سوشال مدیا خودت به اشتراک بگذار، خجالت نکش، غریبی نکن هموطن. این تریبون و این رسانه مال خودته. تا زمانی که تو حمایتش بکنی بقا میتونه داشته باشه و هرگاه که من دیگه صدای شما نبودم و یا اینکه صادق باهاتون نبودم، اون زمان میتونید حمایتتون رو از من بگیرید، منو محروم بکنید. بدون تردید اون موقع است که مجله تصویری سینما رکس زمین خواهد خورد. سرمایه من شما هستید، اسپانسر من شما هستید، شما هستید که سبب میشید که من بتونم روز به روز برنامه سازی بکنم و کیفیت برنامه ها رو بالا و بالاتر ببرم. هرچند که باید الان یه مقدار حمایت ها بیشتر بشه. بچه‌ای که بیرون از ایران هستند پایین سوپر چت و تانکس رو حتما بزنید، از مجله تصویری سینما رکس حمایت بکنید تا بشه سیستم استودیو رو عوض کرد، تا با حالا بچه‌ای که داخل ایران هستن که نه، بچه‌ای که بیرون از ایران هستن مهمان برنامه هستن یا کارشناسان و تحلیلگرانی که میارم بتونم همانند گذشته تصویرشون رو داشته باشم، فقط صدا و عکس نباشه. آقا ملت شریف ایران، درد و بلاتون به جونم بخوره. ملت شریف ایران بی قضا بلا باشید. ملت شریف ایران، جنگ زده تک تک شما. محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. علامتی که همتون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است و معنی و مفهوم آن این است که حمله هوایی انجام خواهد شد. محل کار خود را ترک و به پناهگاه بروید.